سلام، لحظتون شاد باشه. من غزاله هستم. به کانال یوتیوب مارما موومنت خوش اومدید. در این سری ویدیوهای آموزشی قرار هست با هم آسانه‌های یوگا رو از پایه قدم به قدم یاد بگیریم و از مسیر زیبای یوگا لذت ببریم. امروز قرار هست با هم وضعیت پاریگاسانا رو یاد بگیریم که از آسانه‌های بسیار خوبی هستش که باعث کشش پهلوها، ستون فقرات و همسترینگ میشه. به باز شدن شانه ها کمک میکنه و باعث تحریک اندام های داخل شکم و ریه ها میشه. توجه داشته باشیم که اگر در ناحیه ستون فقرات، شانه و زانوهامون آسیبی، جراحت یا مشکلی هستش، قبل از انجام تمرینات با پزشک مشورت داشته باشیم و تمرینات رو آگاهانه و با صدای بدن انجام بدیم. میتونیم در کنارمون آجر یوگا، کوستن یا پتویی داشته باشیم که اگر نیازمون شد برای اصلاح وضعیت ازشون استفاده کنیم. بریم که با هم تمرین امروز رو شروع کنیم. این وضعیت در زبان سانسکریت بهش پاریگاسانا گفته میشه. پاریگا به معنی کلون در هستش. میله و بندی که باهاش در رو قفل میکنن. به این وضعیت گیت پوز یا دروازه هم میگن. برای ورود به این آسانا ما میتونیم از وضعیت 4 دست و پا تیبل پوز شروع کنیم. میام روی متمون. فاصله دست و پامون رو تنظیم میکنیم به طوری که مچ دستامون زیر شونه، زانوها زیر لگن باشه. فاصله دستا عرضشونه، فاصله پاها عرض لگن. انگشتام هم مثلا فاصله داره، با دستام زمین رو فشار میدم، آرنجامو صاف میکنم. پشتمو صاف و کشیده میکنم. از تاج سر خودم میکشم جلو، از دنبالچه به سمت عقب. دم میگیریم. بازدم. حالا میخوایم با پای چپ شروع کنیم تمرینمون رو. پای چپم رو آروم میارم جلو، کنار دست چپم روی زمین قرار میدم، کف پام رو. کف پا کامل روی زمین باشه و انگشتان پام به سمت جلوی متم. زانو بالای قوزک پا باشه. با پام توی زمین ریشه میکنم. اگر توی این وضعیت احساس میکنم به زانو فشار میاد، حتما زیر زانو پد یا پتویی قرار میدم که فشار کمتری به زانو وارد بشه. آگاهیتو میبری به سمت پای عقبی. زانو روی زمین میمونه ولی ساق پا میچرخه به سمت چپ متم. پس اگر پای راستمه، پا میچرخه به سمت چپ متم. حالا آروم آروم تنمو بالا میارم. پای جلوییمم، پاشنه پا رو درست در راستای زانوی راستم قرار میدم. 2 تا استخوان لگن باید در یک خط باشه. نافم به سمت، اگر این متمه، پهلوی متم باشه. الان نافم به سمت جلوم هستش. پای جلوییم هم که خمه، زانو بالای قوزک. اجازه نمیدم زانو منحرف بشه داخل، چرخش خارجی میارم توی پامو صاف نگه میدارم. میخوایم که قبل از اینکه آسانای اصلی رو شروع بکنیم بدنمون رو کمی گرم و آماده کنیم. چی کار میکنیم؟ پای چپم رو آروم آروم صاف میکنم، پاشنه پا رو زمین میذارم طوری که زانو بالا باشه، لگن نچرخه. میتونی پنجه پاتو به زمین نزدیک کنی. سختت بود میتونی از آجر یوگا کمک بگیری. آجرتو بذاری زیر کف پات رو با آجر تکیه بدی که راحت تر باشی. اگرم به پاشنه پام فشار میاد، میتونم زیر پاشنه پتو یا حله قرار بدم، فشار اضافی به پام وارد نشه. خب توی این وضعیت پاشنه، زانو توی یک خط قرار گرفتن. دستم رو هم روی زمین در راستای زانو قرار میدم. سختت بود دستتو زمین بذاری، میتونی زیر کف دستت یا آجر قرار بدی. راحت بودی دستت رو زمین بذار. ولی توی گردنمون فرو نریم، گوشش شونمون دور باشه. بدن کامل در یک صفحه قرار گرفته. دم میگیرم، دست چپم میکشم بالا. راحت بودم میکشمش به سمت ته متم، به سمت دورترین نقطه بکش. بازم تو گردنت فرو نرو، شونتو از گوشت دور کن.
دستت صاف و کشیده دم بگیر، کشش رو کناره پهلوت حس بکن، کشش رو کناره ران پا، پشت ران حس بکن. با بازدم هر گونه کششی تنشی حس میکنی به سمت زمین رها کن. میتونیم کمی خودمون رو توی این وضعیت جابجا کنیم. میتونیم دستمون رو بیاریم پایین، حالت دایره‌ای بچرخونیمش، ببریمش دوباره بالا. دم، بازدم، دم، بازدم. یک بار دیگه دم. دستمون رو میاریم بالا، آروم خودمون میکشیم میایم بالا. خب میخوایم وارد وضعیت اصلی پاریکاسانا بشیم. چی کار میکنیم؟ خودمون رو دوباره چک میکنیم، زانومون در راستای پاشنه پامون باشه. اگر راحت بودی میتونی پنجه پاتو رو زمین بذاری، سختت بود باز هم میتونی با آجر تکیه بدی، ولی پنجه پاتو جلوت نذار، یعنی به سمت پهلوی بدنت پنجه پات رو قرار بده، چون توی این وضعیت لگن قفل میشه و تمرین برای ما سخت میشه. پس پاشنه زمین، زانو بالا باشه. اگر راحت بودم پنجه پام رو به زمین نزدیک کنم. خب دم میگیرم، دستام رو میکشم بالا، خودم رو طویل میکنم، دستام رو باز میکنم. با بازدم از پهلو به سمت پای صافم خم میشم. میتونی دستت رو بذاری روی ران پا، راحت بودی بذار روی ساق پا، ولی رو مفصل زانو قرار نده. هر جایی که راحت بودی. از پهلو میریم پایین، شانه راست رو عقب میکشی که به شانه‌ات فشار اضافی وارد نشه، بسته نشی. باید اینجا سینت رو باز کنی، گوش از شونه دور باشه. راحت بودی دستت رو میکشی به سمت جلوی متت. سختت بود کف دستت رو میذاری روی سرت، آرنجت رو میکشی عقب، سینت رو بازتر میکنی. نباید جمع بشیم، فکر نکنیم بریم پایین کار خاصی انجام دادیم. باید آگاهانه و مرحله جلو بریم. میبینم به پنجه پام فشار میاد، زیر پام دوباره آجرم رو برمیگردونم. خب دوباره اصلاح میکنم خودم رو، میرم پایین. دستم رو میکشم به سمت دورترین نقطه، کشش رو حس میکنم، عضلات کارم فعال هستش، باسن عقب نرفته باشه، بدن کامل توی یک صفحه قرار گرفته. یعنی اگر شما به دیوار تکیه بدین تمام پشتتون، حالا به جز پاتون که به سمت عقب کشیده شده، بدن کاملا باید به دیوار بچسبه توی این وضعیت. خب حالا توی این وضعیت هستیم، دوست داشتیم عمیق‌ترش کنیم، میتونیم دوتا دستامون رو بیاریم پایین، جلوی پای صافمون قرار بدیم. دست موافق پای صافم رو به شکلی که پشت دستم روی ساق پا قرار بگیره میذارم روی پام، تنم رو بلند میکنم، شانه رو عقب میکشم، دوباره دستم رو میکشم به سمت دورترین نقطه. نفس میکشم، دم، بازدم، یادم باشه باز تو شونه فرو نرم، دم، بازدم. برای برگشت آروم آروم برمیگردم بالا، پامو خم میکنم، دستامو میذارم زمین، میام تو وضعیت تیبل پوزی که بودم. میشینیم، استراحت میکنیم، یادمون باشه هر دو طرف رو انجام بدیم. این آسانا خیلی برای باز شدن ستون فقراتمون، جمع شدگی ها و تنش هایی که در پهلوهامون هستش، در قفسه سینمون هستش کمک میکنه و ما میتونیم در بین تمرینات یوگامون از این آسانا استفاده بکنیم. امیدوارم آموزش امروز براتون مفید بوده باشه. خیلی خوشحال میشم که اگر سوال، نظر، پیشنهاد دارین حتما برام به صورت کامنت زیر ویدیو قرار بدید و اگر دوست داشتید این کانال رو سابسکرایب کنید. عشق و سپاس. نمسته.